به نام خدا. گاو شجاع عمو حسین. یکی بود یکی نبود، غیر از خدا هیچ کس نبود. تو روزگارای خیلی قدیم توی روستای دور افتاده کشاورزی با خانواده‌اش زندگی میکرد. اسم این کشاورز عمو حسین بود. عمو حسین یه دختر کوچولو داشت که خیلی دوستش داشت. عمو حسین یه گوساله کوچولو برای دخترش هدیه خرید. هر قد دختر بزرگتر می شد، خب گوساله هم بزرگتر می شد، تا اینکه به یه گاو بزرگ و تنومند تبدیل شد که شاخهای خیلی تیز و بلندی داشت. شاخهای گاو اونقدر بزرگ بود که عمو حسین میترسید که نکنه یه وقت این گاوه با این شاخاش به کسی آسیب بزنه. نشست پیش خودش فکر کرد و گفت گاو رو میکشم. اما دختر عمو حسین که گاو رو خیلی دوست داشت انقدر گریه زاری کرد که عمو حسین از این کار منصرف شد. اما گفت پس حتما یه روز شاخاش رو از ته میبرم. این بار انقدر در تصمیمش جدی بود که دختر نمیتونست کاری بکنه و قرار شد که یه روز عمو حسین شاخهای گاو رو ببره. دختر عمو حسین هر روز گوسفندا رو برای چرا به صحرا می برد. یه روز که به اتفاق گوسفندا و گاوش به اونجا رفته بود، وقتی گوسفندا داشتن علف می خوردن، ناگهان سر و کله چند تا گرگ از لای علف ها پیدا شد. گرگ ها به گوسفندا حمله کردند. یکی از اونها به طرف دختر عمو حسین حمله کرد. دخترک که خیلی ترسیده بود خودش رو به یه درخت چسبوند. اما گاوش اومد کنار دختره وایساد. گرگ به سرعت پیش می اومد و دختر از ترسش چشاش رو بسته بود. اون دیگه به هیچ چیزی امید نداشت و هر لحظه فکر میکرد که گرگ الان بهش حمله میکنه. اما یه اتفاق عجیبی افتاد. وقتی چشاش رو باز کرد گاوش رو دید که با شجاعت تمام با شاخاش داره با گرگ می جنگه و گرگ رو زخمی کرده. گرگ ها که دیدن گاو شجاع به اونا حمله میکنه و با شاخاش اونا رو میزنه پا به فرار گذاشتن. تو همین موقع عمو حسین و همسایه‌هاش از راه رسیدن و از دیدن این صحنه خیلی تعجب کردن. عمو حسین از اینکه پیش داوری کرده بود و در مورد گاو فکرهای بد کرده بود خیلی خجالت کشید. عمو حسین متوجه شد که شاخها وسیله دفاعی گاوها هستن و اون نباید شاخهای گاو رو ببره و از این کار خودش خیلی شرمنده بود. عمو حسین دخترش رو ناز کرد و گاو شجاع رو تحسین کرد. از اون روز به بعد نظر عمو حسین درباره گاو تغییر کرد و تصمیم گرفت با گاو بیچاره مهربون باشه. بله عزیزای دلم، انسان ممکنه تو زندگی نسبت به بعضی مسئله ها دچار شک بشه، دچار دودلی بشه و یه تصمیمایی بگیره که فکر کنه درسته. اما آدم باید راجع به هر چیزی فکر کنه، تحقیق کنه. اگه کار عاقلانه‌ای نبود اون کار رو انجام نده. قصه ما به سر رسید، کلاغه به خونش رسید.